تیتر اول امشب: آیا ترامپ در انتخابات 2024 باز می‌گردد؟ تبرئه ترامپ در استیضاح سنا و شکافی تازه بین جمهوری‌خواهان. بایدن گفته این فصلی تلخ در تاریخ آمریکاست و نشانگر شکننده بودن دموکراسی. 32 سال از فتوای جنجالی خمینی برای قتل سلمان رشدی گذشت. امشب بنیاد 15 خرداد متولی پرداخت جایزه این قتل را زیر ذره می‌بریم. و ای عاشقان آمد گه وصل و لقا. ماجرای ترفندهای عاشقان جعلی در روز عشاق، نه برای رو بودن قلب یار که برای پولش. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. همونطور که پیش بینی میشد، دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا از اتهام تحریک به شورش در مجلس سنا تبرئه شده. 57 سناتور موافق محکومیت و در مقابل 43 سناتور مخالف محکومیت ترامپ بودند که کمتر از 2/3 آرای لازم برای محکومیت او بود و فقط 7 سناتور جمهوری خواه به محکومیت ترامپ رأی دادند. 57 سناتور موافق و 43 سناتور مخالف محکومیت ترامپ بودند. بنابراین دونالد ترامپ از اتهامات وارده علیه او تبرئه می شود. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا گفته که نتیجه استیضاح ترامپ نشانه شکننده بودن دموکراسی و نانسی پلوسی رئیس مجلس نمایندگان هم از تبرئه کنندگان ترامپ به شدت انتقاد کرده و اونها رو بزدل خونده. همزمان هواداران ترامپ وعده حمایت از اون در انتخابات ریاست جمهوری دوره بعد رو دادن با ترند کردن هشتگ ترامپ 2024. در طول برنامه به کمک تیمی از خبرنگاران و کارشناسان این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم به واشنگتن دی سی. همکارم آرش علایی از ساختمان کنگره با ماست. آرش، بین جمهوری‌خواهان اختلافات زیادی شکل گرفته. این 7 سناتوری هم که در واقع رأی به محکومیت او دادن، شاید به شکل یک کار انتحاری سیاسی انجام دادن. با توجه به اینکه حداقل 2 تاشون، این سناتور پاتریک تومی و سناتور برنز از ایالت نورت کارولاینا، گفتن که این آخرین دوره اونها در مجلس سنا خواهد بود و هر دو نفر هم رأی به محکوم کردن دونالد ترامپ دادن که تا حدود زیادی جمهوری خواها رو شگفت زده کرد. حتی سناتور کسیدی از ایالت لوئیزیانا که جزو حامیان دونالد ترامپ حساب می اومد، فقط یک جمله در حد 2 جمله از خودش یک اطلاعیه‌ای منتشر کرد و گفتش که دونالد ترامپ رو محکوم کرده چون یک فرد از دموکراسی آمریکا بزرگتر نیست. و الان هم خیلی از این جمهوری خواهانی که چه در مجلس نمایندگان چه در مجلس سنا رأی به محکومیت دونالد ترامپ دارن، الان دارن از طرف حزب جمهوری خواه در ایالت خودشون توبیخ کتبی می‌بینن. خانم لیز چینی نماینده مجلس که نفر سوم کمیته مرکزی حزب جمهوری خواه یکیش هست، آقای تومی یکی دیگه‌اش هست که توبیخ رسمی شده و آقای کسیدی هم از ایالت لوئیزیانا به نظر میاد که آخریشون باشه. یه چیز دیگه هم که اضافه کنم، الان موقعیت آقای دونالد ترامپ به نظر میاد بعد از براءت از این استیضاح در یک موقعیتی قرار داره که هم میتونه برای انتخابات 2024 اقدام بکنه و هم میتونه در قواره یک کینگ میکر یا شاهساز بشینه و بقیه رو به این پست برسونه. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما از داخل ساختمان کنگره در واشنگتن دی سی. امیرحسین اعتمادی، فعال سیاسی و عضو فراشگرد هم از همین شهر در پایتخت آمریکا به ما پیوسته. آقای اعتمادی، حالا از نظر حقوقی آقای ترامپ میتواند در سال 2024 دوباره به بازی سیاسی و انتخابات ریاست جمهوری برگرده؟ فکر میکنید اقبالی هم خواهد داشت و میتونیم دوباره ریاست جمهوری دونالد ترامپ رو تجربه کنیم؟ خب خیلی زود هستش که ما از الان بخوایم بگیم آقای ترامپ در 2024 کاندیدا خواهد بود یا نه، ولی یک چیز رو میشه با قاطعیت گفت، اون هم اینه که دست کم برای 2 سال آینده که انتخابات مجلس هست، انتخابات میان دوره‌ای هستش، هم برای سنا و هم مجلس نمایندگان و هم انتخابات محلی، آقای ترامپ تا 2 سال آینده نقش اصلی رو بازی خواهد کرد. اون کینگ میکر رو که آرش علایی همکار شما گفت، من با اون کاملا موافقم. او هست که در واقع میتونه به ویژه در مجلس نمایندگان کاندیداهای حزب جمهوری خواه رو ازشون حمایت بکنه و اون کاندیداهای مورد حمایت خودش رو احتمالاً بفرسته به مجلس و ترکیب کنگره رو به نفع خودش تغییر بده.
بعد در صورتی که در این امر موفق بشه، اون وقت میشه شاید با راحت‌تر گفت که آیا او کاندیدای سال 2024 خواهد بود یا اینکه در نهایت باز هم در نقش کینگ میکر حمایت خواهد کرد از کاندیدای اصلی حزب جمهوری‌خواه. در نهایت او در حال حاضر محبوب ترین فرد در میان جمهوری‌خواهان خواهد بود. خواسته یا ناخواسته همین اتفاقات باعث شده که جمهوری‌خواه دو بخش بشن دیگه در واقع. یعنی این می‌خوام اینو ازتون بپرسم که در طولانی مدت چه کمکی یا چه ضربه‌ای میتونه به جمهوری‌خواهان بزنه؟ ببینید آقای ترامپ اون ترکیب رای دهنده ها به حزب جمهوری خواه رو تغییر داد. شما اگر نگاه بکنید سال 2020 رو در مقایسه با سال 2016، اون 10 میلیون رای بیشتری که او آورد از یک جامعه رای دهنده‌ای هستش که تا پیش از این شاید یا اصلا در انتخابات شرکت نمی‌کردن یا به حزب دموکرات رای میدادن. اونها رو آورده به حزب جمهوری خواه. در واقع اون استبلیشمنت که حزب جمهوری خواه تا الان بیشتر روی اون طبقه پولدار و ثروتمندان تکیه میکرد، اونها الان باید برن به نوعی حمایت آقای ترامپ رو داشته باشن تا بتونن این طبقه رای دهنده جدید رو با خودشون همراه بکنن. بی دلیل نیست که این 10 نماینده مجلس نمایندگان و 7 در واقع سناتوری که علیه آقای ترامپ رای دادن تعدادشون اصلا قرار نیست که در انتخابات بعدی خودشون شرکت بکنن و بقیه‌شون هم این شانس در مقابل رقباشون دارن که اونها رو کنار بزنن و من فکر می‌کنم که این دو دستگی در حزب جمهوری‌خواه در نهایت باعث میشه که یک شکل و ویترین جدیدی از حزب جمهوری‌خواه رو ما در 2 سال و بعد در 4 سال آینده ببینیم. ممنونم از شما. امیرحسین اعتمادی، فعال سیاسی و عضو فراشگرد از واشنگتن دی سی با ما. 3,300,000 دلار جایزه کشتن یک نویسنده. 32 سال پیش روح الله خمینی با انتشار فتوای مسلمانان جهان رو به قتل سلمان رشدی، نویسنده بریتانیایی هندی، تشویق و بنیاد 15 خرداد هم برای قتل او جایزه تعیین کرد. امشب بنیاد 15 خرداد رو زیر ذره بین میبریم. توی بعضی از فیلم‌های وسترن یه همچین پوستری می‌دیدید: تحت تعقیب، مرده یا زنده، مثلا $5,000. مربوط به 1-2 قرن پیشه. البته خب معمولا برای قاتل‌ها و دزدها بود. اما در ایران امروز هم یک همچین چیزی برای یک نویسنده داریم که هنوز هم برقراره. 32 سال پیش روح الله خمینی فتوای قتل سلمان رشدی رو صادر کرد. به چه جرمی؟ نوشتن کتاب آیات شیطانی. یک بار دیگه به عنوان رئیس جمهور کشور جمهوری اسلامی ایران موضع خودمون در مقابل حرکت موهن و زشت نویسنده اون کتاب رو تأکید و تایید میکنم. جایزه زنده یا مرده نویسنده الان $3,300,000 و کسی که قرار اونو پرداخت کنه بنیاد 15 خرداده. اما این بنیاد چیه؟ بنیاد 15 خرداد به فرمان روح الله خمینی سال 1360 تأسیس شد و اینها سال 61 هیئت مؤسسش بودن: حسن صانعی، نظامزاده، مهدی کروبی و حبیب الله عسکرالعادی. حسن صانعی گفته بود بنیاد هیچ اتکایی به بودجه دولتی نداشته و با پول روح الله خمینی شروع کرده. هدف بنیاد هم کمک به مستضعفان و محرومان. حالا حسن صانعی برادر آیت الله یوسف صانعی از جمله فقهایی بود که از رهبری خامنه‌ای هم دفاع کرد و گفته بود که تخلف از فرمان خامنه‌ای ورود به ولایت شیطانه. البته بعد از 88 منتقد حکومت شد و به همین خاطر هم صلاحیت مرجعیتش رد شد و شهریور همین امسال هم فوت کرد. نمیشه دقیق گفت بنیاد چقدر پول و سرمایه داره چون صورت مالی ارائه نمیکنه و از دادن مالیات هم معافه، اما شاید بشه یک حدسایی زد. این بزرگی بنیاده که در واقع ما 2 قسمتش کردیم: شرکت‌های متعلق به بنیاد که تو بورس هستن و اونهایی که نیستن. البته شرکت‌های مادرن و وگرنه میشه این دایره ها رو گسترش داد و بزرگتر هم کرد. شرکت صنعتی سپنتا که فعالیتش از ساخت لوله و ورق هست تا صادرات و واردات، قائد بصیر که پتروشیمیه و تولیپرس، اینها توی بورس هستن. تولیپرس هم که به احتمال زیاد میشناسید. اتفاقی افتاده؟ خوردم به شیشه در ورودی، فکر کنم چشام ضعیف شده. چشمتون ضعیف نشده، شیشه رو با شیشه پاکن دریا تمیز کردن. بهتره بیشتر مواظب باشید. شرمنده. نشانه پاکیزگی. اگر هم تولیپرس رو نمیشناختید احتمالاً الان یادتون اومده. ارزش روز این 3 شرکت یعنی تولیپرس، سپنتا و قائد بصیر در بورس چیزی حدود 1000 میلیارد تومانه.
اگر یه سری هم به غیر بورسی ها بزنیم میشه دید که عموما اعضای هیئت مدیره یه شرکت توی بقیه شرکت ها هم هستن. مثلا در شرکت شیمی‌دارویی ریحانه اصفهان، احمد رضوانی نائینی فرماندار سابق اصفهان به نمایندگی از شرکت نوآور رئیس هیئت مدیره است و یا دوباره یکی دیگه از خاندان صانعی، محی الدین صانعی پسر حسن صانعی به نمایندگی از شرکت امیدنیک کیش عضو هیئت مدیره است. حالا همین شیمی‌دارویی ریحانه اصفهان به نوآور وصل میشه. چطوری؟ به واسطه طوبا صانعی، احتمالاً از بستگان و اعضای خاندان صانعی که به نمایندگی از ریحانه اصفهان عضو هیئت مدیره است و این چرخه رو میشه همینطور ادامه داد که خلاصش همین نمودار به علاوه چند تا فرد دیگه است که رد پای برجسته تری دارن. احمد رضوانی نائینی فرماندار سابق خمینی شهر و اصفهان، احمد درخشنده مدیرعامل بانک شهر و بیژن اسماعیلی رئیس هیئت مدیره و سهامدار تولیپرس و از سهامداران عمده شرکت کف یا همون داروگر. نمیدونم یادتونه یا نه، اما احمدی نژاد اسفند سال 97 2 تا نامه به خامنه‌ای نوشت و توی اونها نوشته بود ثروت 8 نهاد اقتصادی زیر نظر اون 700,000 میلیارد تومنه و مردم از درآمد و محل مصرفشون بیخبرن، که یکی از این نهادها اتفاقا همین بنیاد 15 خرداد بود. البته باز هم به دلیل شفافیت نمیشه گفت چه سهمی از این 700,000 میلیارد تومان متعلق به خود بنیاده. جایزه $1,000,000 قتل سلمان رشدی همچنان پابرجاست. جایزه برای فتوایی که تا الان مستقیم و غیر مستقیم باعث قتل 38 نفر شده و البته کسانی هم بودن که مجروح شدن و جان سالم به در بردن. سال 1391 بنیاد در نامه رسمی $500,000 به رقم قبلی اضافه کرد و اونو به $3,300,000 رسوند. نامه‌ای با امضای حسن صانعی، نماینده ولی فقیه و سرپرست بنیاد 15 خرداد. خب امید کشکار همکارم اینجا در استودیو با ماست. امید، یکم اول در مورد وضعیت خود آقای سلمان رشدی بگو. 32 سال بعد الان چطوری زندگی میکنه؟ فرداد، واقعا فکر می‌کنم سلمان رشدی وقتی که داشت آیات شیطانی رو می‌نوشت حتی تصورش هم نمی‌کرد که این رمان که یه اثر ادبی واقعا درخشانی چنان تأثیری تو زندگی خودش و بعد توی جامعه ادبی و اصلا دنیای ادبیات و همینطور اصلا دنیای اسلام و مسلمانان کشورهای مختلف میذاره. خب سلمان رشدی 10 سال به مدت تقریبا 10 سال مجبور بود مخفی زندگی کنه. تو 6 ماه اول بیش از 50 بار مجبور شد که محل زندگیش رو عوض بکنه. تحت شدیدترین تدابیر امنیتی بود. ولی خب بعد از اینکه خاتمی اومد تو ایران سر کار و ایران سعی کرد با غرب و اروپا رابطش رو بهبود ببخشه و عقب کشید از موضع رسمی ترور کردن سلمان رشدی، زندگیش بهتر شد تا اینکه سال 2000 به نیویورک مهاجرت کرد. شهروندی آمریکا رو گرفت سال 2002 اگر اشتباه نکنم و الان به راحتی و به آسودگی داره زندگی میکنه. چند رمان پرفروش نوشت، مثل رمان کیشوت که رمان آخرش از سال 2019 نوشت، یا رمان خشم که جزء بسیار آثار پرفروش بود. الان خیلی منتظرن که سلمان رشدی حالا ببینیم که نوبل رو میگیره، نوبل ادبیات رو میگیره. ولی اقدامی که خمینی انجام داد فقط رو زندگی او تاثیر نذاشت، کلا روی مطبوعات، رو نویسنده ها، کلا روی این که به خاطر نوشتن کسی رو در واقع تهدید بکنیم یا حتی بخوایم به قتل برسونیم، یعنی تاثیرات فراتری داشت از خود سلمان رشدی. اینطور نیست؟ واقعا همینطوره. از زمان قرون وسطا گفته میشه که فتوای تکفیر یا فتوای قتل هیچ نویسنده یا به هر حال مثلا کسی کار ادبیات میکنه صادر نشده بود و فتوای خمینی، آیت الله خمینی، باب جدیدی رو باز کرد بر افراطی‌گرایی در دنیای مدرن. الان گفته میشه که اصلا اینی که حالا بعدها افراطی‌گرایی اسلامی نسبت به ادبیات، نسبت به کارتون، کاریکاتور یا شکل‌های دیگه مثل موسیقی اینقدر زیاد شده و اینقدر گسترش پیدا کرده، نتایج اون فتواست. یکیش میتونه حمله به مجله شارلی ابدو باشه در پاریس که 10-12 نفر از کارتونیستاش کشته شدن. علاوه بر اون بسیاری از جوامع مسلمان، اقلیت‌های مسلمان در کشورهای غربی بعد از این فتوا افراطی و افراطی‌تر شدن، از جمله در فرانسه و همینطور در بریتانیا. تحقیقاتی راجبش شده که در واقع ثابت میکنه که اون فتوا باعث شد تا این گروه‌های کوچک اقلیت روز به روز بیشتر به سمت افراطی‌گرایی برن. این در واقع یه بحث قضیه است، یه بخششه که مربوط میشه به افراطی‌گرایی. ولی اینم باید در نظر بگیریم که داخل ایران همین فتوا خیلی تاثیر داشته. هم رابطه ایران با غرب رو برای مدت دست کم 10 سال خدشه‌دار کرد و همونطور که می‌بینیم آثارش تا الان هم وجود داره. حالا وقتم نداریم، در دنیای ادبیات هم تاثیر داشت. من داشتم در واقع کتاب
ندیمه رو، خاطرات ندیمه رو میخوندم، به این داشتم فکر میکردم که احتمالاً اون نویسنده آتوود تحت تاثیر که میگه که تحت تاثیر انقلاب ایران و طالبان اون رمان رو نوشته، چرا فضا رو برده به سمت غرب، چرا فضا رو برده به سمت یک شکلی از مسیحیت، در حالی که میدونیم که داره یک جوری اسلام و جوامع مثل طالبان و جمهوری اسلامی رو نقد میکنه تو اون کتاب. احتمالاً یه مقداری ترسیده. ممنونم از امید کشتکار، همکارم اینجا در استودیو با ما. خب همطور که حتما در جریان هستید، امروز روز ولنتاین یا همون روز عشاق، روزی که بعضی‌ها اون رو در نقاط مختلف دنیا از جمله الان چند سال در ایران جشن میگیرن. اما در دوران کرونا ابراز علاقه هم داره کم کم شکل و شمایلش تغییر پیدا میکنه. قبلا 2 نفر برای آشنا شدن و قرار گذاشتن و عاشقی کردن راههای زیادی داشتن، اما این روزها و تو این دوران کرونا حتی عاشقی کردن هم به این آسونی ها نیست. کرونا شرایط زندگی همه رو تغییر داده، حتی شکل عاشقی کردن رو. قرنطینه و محدودیت‌های زندگی اجتماعی و اینکه آدم‌ها دیگه نمیتونن از نزدیک با هم آشنا بشن باعث شده که تعداد بیشتری از افراد احساس تنهایی کنن. همین حس تنهایی باعث شده که آدم‌های بیشتری دنبال یک همدم بگردن، حتی ندیده و نشناخته و یا آنلاین و مجازی. حالا آدم‌ها بیشتر از همیشه پشت کامپیوترها، موبایل‌هاشون به هم دل می‌بازن. اما ظاهراً کرونا زیاد عشق و عاشقی سرش نمیشه. اینجا تو بریتانیا هشدار دادن که تو همچین روزی مراقب کلاهبرداری‌های مجازی باشید. در بریتانیا بیشتر از 2,300,000 نفر همین چند ماه پیش و در اولین دوره قرنطینه سراسری به دلیل شیوع کرونا از اپلیکیشن‌های دوستیابی استفاده کردند. افزایش استفاده از همین اپلیکیشن‌های دوستیابی باعث افزایش کلاهبرداری‌های آنلاین هم شده. یعنی در همین بریتانیا نقل و انتقالات مالی مرتبط با کلاهبرداری‌های عاشقانه پارسال 20% نسبت به سال قبلش افزایش داشته که میشه چیزی حدود 70 میلیون پوند. فقط جوان‌ها هم نیستن که درگیر چنین اتفاقاتی میشن. آسیب پذیرترین گروه‌ها برای این روش اتفاقاً افراد بین 55 تا 68 سالن و زنان اتفاقاً بیشتر از مردان در معرض خطرن. راه‌های این کلاهبرداری‌ها هم معمولاً اینهاست: نقل و انتقال بانکی پول، فرستادن کارت هدیه، شرکت در حراجی‌های جعلی، خرید هدایایی مثل موبایل و حتی دسترسی به حساب بانکی و رمزهای عبور و اطلاعات شخصی. گفته شده در بریتانیا حدود 2/3 این کلاهبرداری‌ها هم به دلیل شرم و حفظ آبرو هیچ وقت به پلیس گزارش نمیشن و قربانیان موضوع رو حتی از دوستان خانواده‌شون هم پنهان میکنن. این آمار و ارقام و افزایش جرایم سایبری عاشقانه مختص بریتانیا هم نیست. در آن سوی اقیانوس اطلس آمریکا هم FBI در مورد ولنتاین و کلاهبرداری رمانتیک هشدار داده، چون فقط پارسال حدود 24,000 مورد شکایت در این مورد در آمریکا گزارش شده که میشه رقمی در حدود 600 میلیون دلار. در ایران هم در سالهای اخیر با افزایش دسترسی به اینترنت و شبکه‌های مجازی این روش‌های اخاذی و کلاهبرداری اینترنتی به شدت افزایش پیدا کرده. در واقع حدود 60% جرایم سایبری در ایران مربوط به برداشت غیر مجاز اینترنتی و کلاهبرداری‌های اینترنتی میشه. خلاصه اینکه در این دوران کرونا و قرنطینه و فاصله اجتماعی، عاشق و محبوب سایبری شما نه تنها ممکنه قلبتون رو بشکونه، حتی میتونه جیب شما رو هم خالی کنه. دکتر فهیمه میانجی، روانشناس و پژوهشگر روانپزشکی اجتماعی از مونتریال کانادا با ماست. خانم دکتر میانجی، چه کار باید کرد در این دوران قرنطینه و کرونا؟ آیا دلا خو کن به تنهایی که از تنها بلا خیزد یا باید عاشقی کرد؟ سلام عرض میکنم خدمت شما و مخاطبینتون. اگه بخوام خیلی سریع به این سوالی که پرسیدید جواب بدم، خیر، تنهایی به این طولانی مدت خوب نیست، نه برای سلامت روان افراد خوب هست و نه برای کیفیت زندگیشون. اما خب تحت چه شرایطی میتونن روابط عاطفی، جسمی و جنسیشون رو به شکل امن‌تری حفظ کنن، نگه دارن؟ خب یه سری شرایط قطعا باید براش رعایت کنن. ما توی ماه‌های گذشته آمار بسیار بالای افسردگی و خودکشی و اختلالات اضطرابی رو به دلیل پندمیک و به دلیل تنهایی‌های ناشی از پندمیک داشتیم. آسیب پذیرترین قشر به این تنهایی و این دوران ایزوله پندمیک زنان هستن. بین زنانی که مجرد هستن و تنها زندگی میکنن و مادران تنها. در نتیجه بالاترین آمار افسردگی و آمار خودکشی و مشکلات اختلالات روانی رو ما بین این افراد داشتیم. این خیلی مهم هستش که
زنان به خصوص زنان جوان بتونن و پسران هم همچنین بتونن روابط عاطفی، روابط جنسی و جسمیشون رو به شکلی امن حفظ کنن. ممکنه به شدت قبل نباشه، ولی اینی که کاملا هم در ایزوله باشن، این قابل حفظ کردن برای مدت به این طولانی نخواهد بود. ممنونم از شما دکتر میانجی در مونتریال کانادا با ما. گفته شده آتش‌سوزی بزرگی که از دیروز در گمرک اسلام قلعه در مرز ایران و افغانستان شروع شده امروز مهار شده. مقامات افغانستان میگن در این آتش‌سوزی تعداد زیادی تانکر سوخته و کالاهای تجاری از بین رفته. از دیروز آتش‌سوزی در اینجا یعنی گمرک مرزی اسلام قلعه شروع شد و تا امروز صبح هم ادامه داشته. مدیر کل سازمان راهداری ایران جواد هدایتی گفته برآوردها نشون میده که در این آتش‌سوزی صدها تانکر نفت و گاز آتش گرفتن. ارزش این تانکرها میلیون‌ها دلار تخمین زده میشه. به علاوه حجم وسیع از اموال بازرگانان هم از بین رفته. آتش نشان‌ها از شهرهای نزدیک در ایران هم به این منطقه اومدن و کار مهار آتش تا همین ساعتی پیش هم ادامه داشته. وزارت دارایی افغانستان میگه آتش‌سوزی به دلیل آتش گرفتن یک تانکر گاز رخ داده. گمرک اسلام قلعه یکی از مبادی واردات کالا و سوخت از ایران به افغانستان. تعدادی از مصدومان حادثه هم به بیمارستان‌های هرات منتقل شدند. همکارم حسیب الله مستنصر که امروز خودش در محل حادثه بوده الان از هرات با ماست با جزئیات بیشتر. فرداد، همون قسمی که در خبرم ذکر شد، حادثه از ظهر روز شنبه آغاز شد و در همان ساعات ابتدایی دیده شد که این حادثه از آن چیزی که تصور میشه گسترده‌تره. دفتر والی هرات در همان دقایق اول ناتوانی خود را از خاموش کردن آتش اعلان کرد و از ناتو و دولت ایران درخواست کمک کرد. نیمه‌های شب گذشته نیروهای آتش نشانی کمکی از ایران به منطقه رسیدند. با گذشت بیشتر از 30 ساعت تا هنوز هم آتش به گونی کامل خاموش نشده. هیئت امروز از کابل به هرات به خاطر بررسی علت این حادثه به گمرک اسلام قلعه رفته. در نتایج اولیه گفته که بخشی از تأسیسات و اسناد گمرک هرات به علت همین آتش‌سوزی بزرگ آتش گرفته و در موردی که گرچه دفتر والی هرات علت این حادثه خطای انسانی و آتش گرفتن یک تانکر گاز گفته، اما موترداران و شاهدان عینی میگن که از چند روز قبل، یعنی بیشتر از 15 روز، تعداد زیادی از موترها به دلیل آمدن هیئتی از کابل در همین منطقه جمع شده بوده که سبب تراکم موترها شده و دلیل اصلی گستردگی این آتش سوزی همین تراکم موترها در منطقه‌ای که نمیتونسته حجم زیادی از موترها بپذیره بوده. حسیب الله مستنصر، همکارم از هرات، ممنونم از تو. چین از دادن اطلاعات کلیدی مربوط به اولین بیماران مبتلا به کرونا در شهر ووهان خودداری کرده و اونا رو در اختیار کارشناسان سازمان بهداشت جهانی قرار نداده. به نظر میرسه وقتی دولت چین در دسامبر 2019 شیوع کرونا رو رسما اعلام کرده، این بیماری در ابعاد خیلی وسیع‌تری هم از نظر تعداد مبتلایان و هم از نظر تنوع ویروس در ووهان شیوع پیدا کرده بود. بهاره خدابنده، همکارم اینجا در استودیو با ماست. بهاره، اول یک امیدواری‌هایی به وجود آمده بود با توجه به اینکه چینی‌ها اجازه دادن مسئولان سازمان بهداشت جهانی به ووهان برن، اما این امیدها به نظر الان کمی تیر و تار شده. که این تیمی که برای تحقیق اونجا رفتن فقط 4 هفته اونجا بودن و همونطور که می‌دونیم مبدأ این همه‌گیری رو پیدا کردن، هر همه‌گیری رو پیدا کردن میتونه ماه‌ها و سال‌ها طول بکشه. بنابراین این فقط آغاز تحقیقاته. برای همین هم این گروه احتیاج دارن که دوباره دسترسی پیدا بکنن به چین، به در واقع اطلاعاتی که چین میتونه در اختیارشون اگر بذاره. 3 نکته از کنفرانس خبری مصاحبه‌هایی که از این تیم کردن من میتونم برجسته‌اش کنم، راجعش حرف بزنیم. یکی همین که در اول اینکه در ووهان این ویروس پیدا شد خیلی گسترده‌تر از اون چیزی بوده که ما فکر می‌کردیم. به این مفهوم که دسامبر سال 2019 در همون ماه اول تعدادی که چین اعلام کرد از مبتلایان 174 نفر بوده، ولی الان اینطوری که تحقیقات نشون میده احتمالاً این تعداد بیشتر از 1000 تا مورد بوده، مورد ابتلا بوده که خب اینطوری که به نظر میاد چین حالا چندان اطلاعات رو دقیق در اختیار اینها نمیذاره. برای همین باید منتظر باشیم که تحقیقاتشون بیشتر ادامه پیدا بکنه. نکته دوم اینه که 13 گونه مختلف در همون ماه دسامبر اولین باری که در ووهان
در واقع این ویروس اسمش در اومد 13 گونه مختلف و گونه جهش یافته از این ویروس کشف شده بود که خب این میتونه نشون دهنده این باشه که این ویروس مدت‌ها داشته در بین بشر انتقال پیدا می‌کرده که تونسته در این حد خودش رو گسترش بده. و نکته سوم هم همین مسئله دسترسی ندادن به اطلاعاتی که میدونیم که 200,000 سامپل نمونه خون هست که سازمان جهانی بهداشت احتیاج داره که بتونه اون اوایل گسترش ویروس رو باش اندازه بگیره که چین گویا دسترسی به این منبع اطلاعاتی رو نداده و هنوز هم اینطوری که خودش قول میده میخواد که همکاری بکنه و ادامه بده، ولی هنوز مطمئن نیستیم که واقعا چین این اجازه رو خواهد داد یا نه. ممنونم از تو بهار خدابنده، همکارم اینجا در استودیو با ما. اما قبل از خداحافظی، فضاپیمای امارات متحده عربی که هفته قبل در مورد جزئیاتش مفصل صحبت کردیم، حالا بعد از ورود موفقیت‌آمیز به مدار مریخ اولین تصویر از سیاره سرخ رو هم فرستاده. در بیانیه سازمان فضایی امارات گفته شده که این تصویر بزرگترین آتشفشان منظومه شمسی موسوم به کوه اولمپوسه که مربوط به اولین روشنایی صبحگاهیه. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا و برنامه دیگر، بدرود.